بنده هدیه حیدری هستم. با کمال افتخار امسال توفیقی شد تا برای اولین بار در جشنواره مجریان و هنرمندان صحنه ایران در کنار شما عزیزان باشم. چند ماه قبل که من در جشنواره ثبت نام کردم، مدام به این فکر می‌کردم که چه موضوعی رو برای اجرای امروزم آماده کنم. موضوعی رو انتخاب کردم، نوشتم، بارها اصلاح کردم و بارها هم تمرین کردم. اما درست وقتی که زمان اندکی تا جشنواره باقی مونده بود، من تصمیم گرفتم که اجرام رو تغییر بدم. چون با افرادی آشنا شدم که درس غیرتمندی بزرگی بهم دادن. بنابراین امروز تصمیم گرفتم که از اونها بگم. بله، امروز میخوام که از اونها بگم. از پهلوانان کوچک ایران زمین، از غیرتمندان خیابان‌های این شهر، از همه کسانی که هر روز با بی‌مهری سر چهارراه دست رد به سینه‌شون می‌زنیم. شناختین نه؟ بله. امروز میخوام از بچه‌های کار بگم. از همه کسایی که فقر رو با دستای کوچیکشون احساس کردن. امروز میخوام بگم که من چرا اجرامو تغییر دادم. چون من با زهرای 12 ساله آشنا شدم. دختر بچه‌ای که آرزو داشت روبوش پزشکی قشنگ سفید تنش کنه. همین 2 هفته قبل یک دست لباس قشنگ سفید تنش کردم. اما لباس پزشکی نبود، لباس عروس بود. امروز میخوام از علی 10 ساله‌ای بگم که پدرش قطع نخاست و چون مرد خونه از هر روز میره سر چهارراه کار میکنه و تحقیر میشه. از رضایی که 15 سالشه اما هنوز خوندن نوشتن بلد نیست. از فاطمه‌ای که هنوز نمیدونه یک پیتزا چه مزه‌ای داره. از نازنین دختری که هر روز به جای بافتن موهای طلایی عروسکش فقط به یک چیز فکر میکنه: اگه بالهام تا شلوار فروش داره من چیکار کنم. از احد و اسدی که همین چند وقت پیش به خاطر زباله‌گردی جونشون رو از دست دادن. امروز میخوام بگم از مهدیه، حسن، مهدی، حسین، ریحانه و همه کسایی که هر روز یک به یک، نوبت به نوبت دارن جونشون رو از دست میدن توی همین خیابون‌ها. امروز میخوام بگم از همه کسایی که همسن منن، شایدم خیلی کوچیک‌تر از من، ولی من امروز اینجا روی صحنه و اونها سر چهارراه دارن التماسمون میکنن که گل بخریم، فال بخریم، آدامس بخریم. امروز میخوام بگم که این بچه‌ها عضو گروه بزرگ نیستن که حتی اگرم باشن کوچیکن و معصوم و گناهی ندارن. امروز میخوام بگم از خودمون، ما مجری‌ها، که مسئولیتمون خیلی بالاست در قبال هم‌نوعای خودمون، چون ما زبان یک ملتیم و من به عنوان یک مجری نوجوان زبان